خبرهای داره خراب شده. روسیه با درونایی که از ایران بود حمله کرده بالای پولند. حالا تو چه اندازه راست است نمیفهمیم. اگر اروپا با روسیه جنگ بکنه به نفع بازارهای مالی نیست، به نفع بیت کوین هم نیست. در اوایل میتونه مشکل ساز باشه ولی در چند وقت بعدش همه چیز نرمال میشه. حالا اگر ببینیم جنگ بین روسیه و اوکراین وجود داره، جنگ بین روسیه و پولند فعلا میتونه که شروع شه و جنگ جهانی سوم شروع شه اگر اروپا با روسیه جنگ بکنه و با متحدین روسیه و اینان. ولی اصل قضیه چی است؟ آیا میتونه که جنگ جهانی سوم در اینجا رخ بده یا اینکه فقط میخوایم به این شکل مردم از ذهنیتش خراب بکنن و بازارها را دستکاری بکنن؟ حالا بریم ببینیم. اولین چیزی که شما میتونین بسیار خوب متوجه شوین این است که از مارکت متوجه شوین که مارکت چقدر واکنش نشان میده به خبر. اگر خبر بد باشه باور داشته باشین پیش از اینکه خبرها در نیوز یا و نفهم تلویزیون ها بیاد کلگی شروع میکنن داخل اقتصاد یا داخل مارکت ها نشان میدن بازار یک دفعه سرخ میشه و همه چیز 20% 30% پایین آمده و بعدش خبر میاد که روسیه به این شکل مثلا آمده زده پولند یا فلان بسم دانشته. ولی شما بازار میبینید اثر بیت کوین شروع که مثلا میبینین در 7 روز گذشته 0.7% 24 ساعت گذشته 0.33% 0.02% منفی بوده. یعنی هیچ واکنش نسبت به بازار نشان نداده. اگر پایین بیایم ایتریوم همچنان حتی ایتریوم رشد کرده، XRP رشد کرده، تتر که استیبل کوین است، BNB مثلا رشد داشته، سولانا رشد داشته، ترون همه از اینا رشد داشته. میتونم براتون بگم که مناطق خوب خرید برای ما دوباره باز کرده رویسته. ای که اگر خبر شایع جنگ میاد یا میگن که جنگ درگیری میشه و بازار پایین میاد برای ما وقت خوب خرید است. یک ببینین پروپاگاندا یا بسیار زیاد است که فلان از بسمندان از ما تو میکنیم جنگ جهانی سوم شد. جنگ جهانی سوم به این آسانی نیست و میفهمن که هیچ کدام طرف برنده وجود نداره. هم روسیه بمب اتم داره و هم اروپا بسیار زیاد داره و هم امریکا اروپا را شاید حمایت بکنه و به این شکل تو نمیتونی بگویی که یکی باز شاید برای سر بکشه و بگه که مثلا من برنده جنگ شدم. نه، کل دنیا را از بین میبرن و وقتی دنیا اگر از بین برد تو را به خدای پول چی میکنی؟ تو که در اروپا است، در امریکا است، در هر جای که هستی، ایران است، ایران هم میزنن، روسیه را هم میزنن، روسیه اینجا را میزنه، اسرائیل هم میزنن، یکی دیگه را تک تک میکنن. تو وقت نمیفهمی بیت کوین و نمیفهم ارزهای دیجیتال یا را چی خواد که تو که کجا مصرفش میکنی. یک بار اگه فکر بکنید اتفاق نمیفته به خاطر که هر دو طرف میفهم اگه جنگ شروع شوه یکی دیگه خود ایران میکنن. خلاص اخر بمب اتمی که روسیه داره و اخر بمب اتمی که اینا دارن جمع بکنین با آمریکا یا یکی دیگه خود لگد میکنن و این کدام برنده وجود نداره. وقتی برنده وجود نداره اینا نمیخوان جنگ میکنن. ترامپ تازه به قدرت رسیده نمیخواد که جنگ شروع بکنه و فعلا در مورد کات اینترست ریت صحبت داره. رئیس جمهور ترامپ میگه که 50 75 یا 100 پیپ شاید بتونه که پایین بکنه اینترست ریت، یعنی که اقتصاد بالا بره و رشد بکنه. یا این نمیخواد آدم بیاد جنگ جهانی سوم شروع بکنه. با روسیه آمدن نمیفهم صحبت کردن و بعدش رفت که روسیه حمله کرد یا کرد. شاید به نظر من تو باشه که همشان پیش قبل از قبل شروع کرده بودن به این که حالا مثلا هم تا یک جنگ شوه یا فلان شوه یا ما میزنیم یا نمیزنیم. شاید هم مشکل از سیستم درونا بوده باشه چون درونا از ایران بوده. شاید هم کدام مشکل پیش آمده، شاید نمیفهم رهبری از ایران میشه، شاید رهبری از روسیه میشه، اوش نمیفهمم ولی فقط حدس میتونم بزنم این که درونا از ایران بوده. شاید هم میگه تیل خلاص کرده، برقش خراب شده و سیستمش خراب شده بوده. خب تکنیک از پیش میاد، سیستم برق خراب شده رفت طرف پولند افتاده. یک دفعه دیگه هم این کار شده بود. در مورد صحبت هم کرده بودیم که کدام راکت آمده بود که راکتی که مثلا فایر کرده بود روسیه و طرف اوکراین پدافندایش میگه یا که دیفنس هایش هست از اوکراین برآمده و زده بود در خاک پولند سقوط کرده بود. بعدش شروع شد که سر پولند حمله کرد و فلان کرد و بسم کرد ولی چیز نامد، چیز نشد. نه همون قسم یام پیش میاد. پولند کشور نیست که در مقابل روسیه بتونه استاد شه. اگر اروپا استاد شه بعدش اوکی آلمان استاد شه در مقابل جنگ یا بعدش میشه که چیزی بگیم. ولی مثلا تنها پولند چیزی که نمیدونه. مایده هفتم مثلا نفهم از ناتو است که اگر یکی در حمله بکنه یا تجاوز بکنه به خاک اروپا یا ناتو تمامشان با جنگ میکنه از جمله امریکا یا هم شروع بکنه. ولی فکر نکنم که خدا به این آسانی به تگاب شو که کلی بیا بزنه و بخوره نمیشه. و ارزهای دیجیتال هم میبینیم از جمله بیت کوین، ایتریوم، XRP همه چیز نرمال است. بریم در تکنیکال چیز زیاد نمیبینیم اینجا. یکی از چیزایی که توجه من جذب کرده کوین است یا کوین بیس گلوبال اینسی در نزدق است. ای که اینجا گپ معاملاتی داشت. ببینید گپ معاملاتیش از اینجا شروع میشه تا به اینجا ختم میشه. حالا اینجا گپ معاملاتی از این ختم میشه. وقتی گپ معاملاتی از این میاد در ویدیو قبلی من برای شما گفتم وقتی که ای ارز یا ای اسید میخواد رشد بکنه ایتریوم هم رشد میکنه. ایتریوم هم چند وقت میبینین حالا بیایم مثلا برای شما دو دانه بسازم میشه. وقتی رشد میکنه ایتریوم هم چون امرش رشد میکنه. ببینین چارتاشون چقدر شبیه به هم دیگر هستن. حالا مثلا من نمیگم خودتون بگین. اینجا شروع میکنه رشد میکنه ایتریوم هم رشد شروع میکنه. اول
ببینید اینجا اول یا شروع میکنه رشد، بعدش اتریوم هم رشد میکنه. من اینجا با اینکه من درست جا کنم، اینجا رشدهایشون همزمان میباشه. ببینید اینجا همزمان تا به اینجا و اینجا شروع میکنه پایین رفتن که اتریوم هم رنج میزنه و این پایین میاد یک دفعه، ولی اتریوم پایین نمیاد به خاطر خیلی درست زیاد شده برش. و بعد از اینکه شروع میکنه ای به پایین آمدن، اتریوم هم بعد از چند وقت بعد شروع میکنه پایین آمدن و اینجا شروع کرده به بالا رفتن و گپ مملاتی خود بسته کنه و اتریوم هم میتونه به اون شکل بالا بره. حالا فرض بکنین که چند درصدی بالا بتونه رفته، تقریبا 16% اینجا نشون میده. 16% اگر اتریوم بالا بره از این منطقه چند میشه؟ قیمت 5084 یعنی 5050 5100 دلار میتونه که اتریوم هر واحدش ببینه، به خاطر که کوین میتونه که بالا بره و کوین بیس مثلا نظر به کندل رو اگه ببینم بسته شده کندل روزانه و تا این فرم 4 ساعته رو ببینم نشان دهنده یک برگشتی داره. اگر اینجا بتونه که مقاومت نتونه کده یعنی مقاومتش از بین بره که رو به بالا بره، میتونیم همین انتظار از اتریوم داشته باشیم. حالا اتریوم بریم ببینیم به چه شکل است. فنر جمع داره، فنری که به هر طرف شکستانده شده و مشکل به اون طرف میتونه که به اندازه‌ای که فنری که اینجا برای خود جور کرده مثلا اینجا رو ببینین. حالا فرض بکنید به اندازه‌ای که جور کرده میتونه هم بالا و میتونه که هم پایین سوق بده خدا. اگر پایین به قیمت میاد طرف 3700 دلار آمریکایی، اگر هم بالا بره میتونه که ایتیج جدید بزنه و 4900 تا 5000 دلار آمریکایی باشه که به نظر من میتونه که ایتیج بزنه رو بالا بره. وقتی همه خبرها بد میشه یک کاسه زیر نیم کاسه پیدا میشه و تا این میتونه که رشد به بالا رو بکنه، چون به خاطر همه چیزا رو اینا اول من چیز دروغ جور میکنن و بعدش کار خود انجام میدن و مردم باید نترسن. اینجا اگر رشد بکنه، اگر بشکنه وقت تاییدی برامته میتونه اتریوم باز دوباره خرید بکنه و وقتی که پول بک میزنه رو بالا بره. حالا سوال اینجاست وقتی اتریوم رشد میکنه آلت کوین ها هم رشد میکنه یا نمیکنه؟ بله، آلت کوین ها رشد میکنه. زمانی که اتریوم برای شما نشان میده که روندش صعودی شده است و اینجا رو میخوای که رو بالا بشکنه، نه شما اولین کاری که میکنین میرین آلت کوین های خوبی را که در داخل مارکت وجود داره شما زیر نظر میگیرین، خصوصا داتای برتر مارکت. بعدش شروع میکنین از اون 10 دانه ترید میکنین، بعدش مارکت کپ های پایین داره اونها رو شروع میکنین ترید و همچون چیزایی را که وقتی اتریوم رشد میکنه پشت بندش اونها هم رشد میکنن یا همزمان با اتریوم رشد میکنن. از بازار پس نمونین. S&P 500 هم روندش صعودی است، نزدق روندش صعودی است، تسلا نزولی است، سقف کف بلندتر زده است و نازم پایین است. DXY فعلا در تایم فریم 400 رشد را داشته ولی در روند 400 ببینیم یک کانال نزولی برای خود شکل داده. اینجا ببینید اینجا کانال نزولی است که برای ما بیانگر از این است که روندش نزولی است. وقتی نزولی باشه به این مناسبت که سقف کف پایینتر میزنه و هر قدر سقف کف پایینتر بزنه به معنی به نفع مارکت و نفع بازار است. اتریوم USDT داخل مارکت بایننس که ببینیم تتر است، در مقابل تتر است، منطقه ارزش است. در ویدیو قبلی هم برای شما گفته بودم که منطقه تاریخی ارزش اتریوم است. اینجا ببینید و دقیقاً به اون منطقه که رسیده واکنش نشان داده است و این رنگی که برای شما مونده بودم از ویدیو قبلی است. اینجا را که برای شما کشیده بودم رسم و این رسمایی که سفید یا است. بعدش میتونین که به رنگ سیاه ببینین که اینجا من قبلا رسما را کشیده بودم. حالا بگذاریم از قبلا گذشته ایتیاد، نه گذشته صلوات، آینده ایتیاد. حالا اگر اتریوم تا این فریم 400 رو بیایم تحلیل بکنیم، تا این فریم 400 گفتم داخل یک ویج یا یک فنر بازار قرار داره. اینجا تا این فریم 400 رو ما میبینیم به این شکل میتونم که بکشم. اگر اینجا رو بالا بشکنانه ما لانگش میگیریم، تمام بشکنانه یک کندل خوب به این شکل یک کندل خوب اینجا قرار بده، نه اینجا که در سقف هستیم اینجا قرار بده ما لانگ میگیریم. وگرنه منتظر هستیم قیمت مثلا 4064 یا رو ببینه که اینجا بتونیم لانگش بگیریم. مناطقی که مثلا 4118 4100 ببینیم که باز دوباره لانگ میکنیم تا کجا؟ تا سقف. ولی فعلا نشان دهنده ازی است که روان هر باری که به اینجا تاچ کرده شما ببینید یک بار، دو بار، یک بار، 4 بار، 5 بار، 6 بار تا بالا اینجا خورده و قیمت پس دوباره برگشت خورده رو پایین. هر باری که اینجا تاچ کرده قیمت پایین آمده. مثلا 3 ساعت 30 دقیقه اگر ما بریم ببینیم این شکل بازار تاچ میکنه میفته، بازار تاچ میکنه شارپی میفته، تاچ میکنه شارپی میفته، نرسیدم شارپی میفته. حالا تا این فریم 400 رو باز دوباره ببینیم ولی کفا چه قسم است؟ کفا رو ببینید یک بار، دو بار، 3 بار، 4 بار
بالا 6 بار تقریبا رسیده و افت داشته و پایین 4 بار. امکان از این میره زیاد که به قیمت بتون تا قیمت 4090 یارم پایین به این مناطق اگر شورت گرفتین تو این مناطق میتونین که نگاهش بکنین. اگر اینجا مثلا منتظر هستین که قیمت بیاد پایین، اینجا یک تاییدی برای ما بده و بعدش اینجا بریم لانگ بگیرم تا کجا، تا مثلا از اینجا اگر لانگ بگیریم تا این قسمت تا 4200 می باشه. 4200 اگر ما لانگ بگیریم از اینجا تا به اینجا تقریبا میشه 4.51%. اگر لورج ده بگیرین 45% میتونین که فایده از فیوچرز بگیرین. بعضا مشکل دارن که داخل اروپا ما میتونیم فیوچرز کار بکنیم یا داخل امریکا هم میتونیم فیوچرز کار بکنیم. شما میتونید داخل صرافی KCX یا صرافی میکسی شما فیوچرز بازی کنید. صرافی KCX هم لینکش در پایین ماندیم، صرافی میکسی هم لینکش در پایین است. اگر در افغانستان هستین میخواین فیوچرز بازی کنید، صرافی بایننس بهترین صرافی است، میتونین که لینکش در دیسکریپشن است اونجا ثبت نام بکنید که QR کد اسکن بکنید. و در مورد ایتریوم بود، ایتریوم که گفتم اگه اینجا رو بالا بشکنه نمیتونیم که منتظر ازی باشیم که ایتریوم پس دوباره به قیمت 4700 برسه و از او به بالا رشد بکنه و بالاتر بره. البته اینجا باشه یک محدوده بسیار قوی و بزرگ قرار داره، یعنی مثلا خریدارایی که اینجا خریدن فعلا در نقص هستن، قیمت بالا بیه اینجا اوردرهای فروش ماندن که پس میفروشن و میتونه قیمت پس دوباره بازگشتی داشته باشه. ولی تا اون زمان ما منتظرش میباشیم تا اینکه چی حرف و چی گپ میشه داخل بازار و ما حتما براتون تحلیلش هم میگذارم. حتما ویدیو رو لایک بکنین و دوستان شریک بسازین که ترید میکنن و زنگوله رو فشار بدین تا اینکه شما ویدیو رو در وقتی که آپلود میکنم ببینین و اولین نفرای باشین که ویدیو رو میبینین. تشکر از اینکه از کانال خود حمایت دارین. خب بریم در مورد بیت کوین. بیت کوین چه قرار است که انجام بده؟ بیت کوین هم میبینین یک فنر تایم فریم 4 ساعته که مثلا اگر براتون بگم روزانه اگر بگم روندش فعلا روند نیمه نزولی را برای خود گرفته، یعنی که روند رو به پایین برای خود اشغال کرده فعلا. اگر تایم فریم 4 ساعته بیارم، البته روزانه اگر برم بلندترین سطح که برای خود ساخته قیمت 1,24,000 دلار آمریکایی است و پوینت ای هم که میتونه که برای خود فعلا ساخته قیمت 1,07,000 دلار آمریکایی است که فعلا در این محدوده رنج میزنه. تایم فریم 4 ساعته اگر بکنیم شما قشنگ میتونین ببینین که آماده قیمت در این منطقه رسانده، یک بار پین بار و بعدش یک اینگولف که نشان میده که روند صعودی شده از این منطقه که اینجا میتونین شما ورود بزنید و تا اینجا مثلا تقریبا 2.59%، یعنی اگر لورج دامه داشتین شما 25% میتونید که فعلا فایده باشین. و از اینجا من میتونم براتون بگم که بازار در قسمت رنج به سر میبره، رنج که میتونه اولین قسمت ها اینجا باشه و دومین قسمت ها میتونه که سقف قبلیش باشه نرسیده، البته قیمت 23,000 باشه که بازار تا اینجا بیا واکنش نشون بده، بعدش بیا اینجا یا پایین بیا یا بالا اگر بشکنه برای ما تاییدی باید بده. فعلا منتظرش میباشیم. اگر شما فیوچرز بازی میکنین کوشش نکنید که در بین روند اینجا فیوچرز باز بکنید، مثلا اینجا منتظر بشین که بازار اینجا برسه این مناطق ببینین واکنش بازار چی است. مثلا این قسم قشنگ برای ما اینگولف میته یا نمیته، یا مثلا این قسم قشنگ برای ما یک پین بار در منطقه تقاضا میته اینجا میته نمیته که بعدش من اینجا پوزیشن باز بگیرم و تا کجا تا این مناطقی که رسم کشتیم اینجا و دومش هم تا اینجا باشه. آیا برای ما این پین بار هم میته نمیته، این گلف میته نمیته که من پوزیشن بگیرم. بعدش اینجا اگر دیدین که یک روند برگشتی یک کندل سرخ نزولی دیدین مثلا یا پین بار مثلا اینجا به شکل دیدینشه، میتونید که اینجا شورت بگیرین و قیمت پایین قیمت 1,7000 نزدیک نرسیده به اینجا پس دوباره ایرا سیو سود بکنین. حتما یک اسکرین شات از روی صفحه بگیرین اگر شما خودتون تحلیل میکنین و این خطایی که برای شما گرفتیم داخل تریدینگ ویو برای خود بسازین و بعدش منتظر شکارتان باشین. میرم از بیت کوین است تا این فرمای روزانه اگر بگویم روندش میتونه که سعودی برگشتی داشته باشه تا قیمت 1,17,000 و قیمت 1,23,000. اگر دوباره به قیمت به سطح قیمتی 1,7650 یا برسه میتونن که یک منطقه خوب خرید برای میان مدت ها باشه و کسایی که میخواین که ترید بکنن روزانه با فیوچرز و اینا. دامینانس بیت کوین رو پایین روان است که به نفع آلت کوین ها می باشه. آلت کوین ها میتونن رشد بکنه. اینجا هم که از اینی رو میبینین که براتون از قبل نام گذاشته بودم، یک ارز بسیار خوب است، میتونید که بالای سرمایه گذاری بکنید. توتال مارکت کپ ببینید در حالت رشد است تا این فریم روزانه ببینیم که تا کجا میتونه رشد بکنه. این بدون از بیت کوین و ایتریوم میباشه. توتال اگر مکمل ببینیم فعلا ایتیج خود اینجا زده بود قیمت 4.17 تریلیون دلار و فعلا میتونه که باز دوباره سعودی شه چون روندش سعودی است. هی پوینت میه برای ما پول بک میته، هی پوینت پول بک میتونیم که قیمت های 4.3 تریلیون یا 4.29-27 تریلیون دلار دیگه چند وقت پیش روی ببینیم. این موجب شده که سرمایه گذاری جدید داخل مارکت به اما قسم گفتم آلت کوین ها فعلا در رشد است. و مینی پورتال مثلا اواکس که مثلا شما اینجا میبینین یکی از بهترین ارزهای است که شما میتونید ازی داشته باشین. چند وقت پیش هم برای شما معرفی کردم اینجا بود، مثلا از اینجا تا به اینجا مثلا شما چقدر میتونید که فایده ببینید 40%. حالا اگه این سطح تا اینجا میگیرید چند درصد 20% تقریبا فایده و منتظر ازی میباشین تا قیمت های بلندتری رو بفروشیم. تا این فریم 400 اگر اواکس هم بیارم ببینین روند سعودی برای خود شکل داده. در روند سعودی ما فقط لانگ میگیریم نه شورت میگیریم. اینجا مثلا سقف های بلندتر، اینجا
چی داده کفای بلندتر بود و اینجا هم سقفای بلندتر و سقف فعلا شکستانه رو با پول بک است ولی پول بک تعیین میکنه خلاص بکنه میتونه قیمتش با بالا رشد بکنه. مثلا قیمت بیای مثلا چند ببینه بعدش اینجا قیمتای مانند اینجا مناطق میتونه که برای فروشش بسنده باشه اینجا به اینجا و بعدش هم بتونه که به این قیمت ها برسه. قیمت های 36 دلار، 40 دلار، 45 دلار، 54 دلار رشد بکنه. اگر از اینجا شما بخرین و هولدش بکنین تا قیمت 36 شما 36% فایده میگیرین. اگر تا قیمت 42 بخواین که هولدش بکنین 57% تا 45 اگر 67% و تا 54 شما 104-105% فایده را میتونین که از ارز بگیرین. یکی از ارزهای پیشنهادی برای خودم هست که من خودم بالای از ترید میکنم و روندش تقریبا تغییر خورده و میتونم بگم که میتونه یک جایش سعودی را برای خود بسازه. و دیگه آلت کوین هم بالا رفته. ادا را برای شما پیشنهاد میکنم اگر نمیفهمین چی هست ویدیوی قبلی را برین ببینید. روندش سعودی است، سقف کف بلندتر زده است و قیمت های بعدی میتونه که به اینجا باشه. قیمت 1.063 و 64 اینجا باشه که از اینجا تا میلیون چقدر درصد فایده میده؟ تقریبا 20-22% فایده میده. اگر شما فیوچرز بگیرین، لورج 5 بگیرین یا لورج 10 اگر بگیرین 20% بالا بره 200% فایده میکنین. ولی قبل از اینکه برین لورج یا کارهای لورج بکنین حتما در مورد لورج یا معلومات پیدا بکنین. پلی لیست صرافی‌ها را که برای شما من در مورد بایننس یا هست برین داخل یوتیوب ببینید بعدش برین باز فیوچرز بازی بکنین. قبل از اون فیوچرز بازی نکنین که خیلی خطرناک است که پولای خود حدس میدین بعدش نگویی که حالا تو تحلیل کردی فلان شد بسم الله من خریدم. نه تو اشتباه میکنی. یا موقت است که دیگه یک نفر دیگه برید تو ترید باز بکنی حتما خودت در موردش برو بخون بعدش ترید باز کن. اگر دوست داشتی از این قسم تحلیل‌ها ببینی حتما این ویدیو رو لایک بکن و کانال ما رو سابسکرایب داشته باش. زنگوله رو فشار بده به خاطر که ویدیوهای بعدی هم اولین نفر باشه که ببینی. از این قسم ویدیو میخوایم زیادتر براتون بسازم، یعنی زیادتر در تایم فریم های خردتر برای شما تحلیل بگذارم که شما بتونید هم در فیوچرز استفاده کنید هم در اسپات استفاده بکنید. تا ویدیوی بعد بدرود.